سلام و عرض ادب به همه بینندگان کانال پژوهشی انالیسیس آکادمی تیوی. من محسن مرادی هستم به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی. 2 ساعت کلاس پروپوزال نویسی 204 نفرمون جلسه ششم اون به پایان رسیده. خیلی مهم بود مباحث این جلسه. حیف دونستم که بقیه محققینم مطالبش رو ندونن. یه تعداد سوال طراحی شده طی سالیان. این سوالات کمک میکنه که ببینیم چه جوری باید با هوش‌های مصنوعی حرف بزنیم. تو این ویدیو یه هوش مصنوعی بسیار مهم درجه 1 و ناب رو بهتون آموزش دادم که حتما میتونه مسیر پژوهشی شما رو از ابتدا تا انتها مشخص بکنه. پس از همه عزیزان خواهش میکنم که حتما ما رو حمایت بکنن، ویدیو رو لایک بکنن، شیر بکنن، سابسکرایب بکنن، کامنت بگذارن سوالی دارن و این دلگرمم میکنه که ویدیوهای دیگری حالا از دوره‌های آموزشیمون یا از ویدیوهای مجزایی که در حوزه پژوهش و پژوهشگری هست رو در اختیار عزیزان قرار بدیم. همه عزیزان حواسشون هست دیگه، 204 نفر تو کلاس هستن دیگه. ببینم حواسا هست از این بالا. اوکی. بعضی موقع یه عده میگن اینا رایگان میان سر کلاس. نه، اولا هزینه پرداخت میکنن، دوما از هزینه مهمتر زمان. 100 جلسه زمان شوخی نیستش. 100 ساعت با حالا جلسات اضافه. ممنونم آقایون دکتر، خانمای دکتر بزرگوار، اعضای هیئت علمی. لطفاً دقت بکنید. من میخوام بیام و یه اسکوپینگ ریویو انجام بدم. یک فایل ورد برمیداریم و سوالاتی که من میگم رو مینویسیم. بچه‌ها برای دسته‌بندی جمع کردن این سوالات سالها زحمت کشیده شده، بنابراین چیزی رو جا نندازید. من الان میخوام بر اساس اینکه این کارا رو انجام بدم بگم مسئله من چیه، تاریخچش چیه. نگاه بکنید، گفتیم تو اسکوپینگ ریویومون قراره بگیم مسئلهمون چیه، تاریخچه و روند و سیر تکاملیش، استخراج کلیدواژه ها، استخراج نظرات مخالف و موافق، نمیدونم یادداشت برداری از کارهای پر استناد، مشخص کردن شکاف ها. گفتیم این کارا رو انجام بدید. این خودش یه مقاله است. منتها ما داریم این کار رو انجام میدیم برای اینکه از مسئله‌ای که داریم در یک حوزه تعیین شده برسیم به یک عنوان. یادمون نره ما داریم اینجوری جلو میریم. ما آدمی نیستیم یا پژوهشگری نیستیم که یه عنوانی بهمون بدن بعد به زور بریم 4 تا مقاله پیدا کنیم بخوایم بچسبونیم به این عنوان، مثل 99% که در ایران قرار دارن. ما میخوایم کارمون با مسئله شروع بشه. مسئله‌مون هم که الان اتفاق افتاده نمیخوایم سراغ هر جنبهش بریم. باید اول فرضم بر اینه که مثلا من هیچی راجع به این نمیدونم، هیچی راجع به اینا نمیدونم، راجع به اینا نمیدونم. اینجوری فرض کنید. چون من با خودم رو بذارم جای یک دانشجوی ارشدی که بار اولش میخواد تحقیق کنه، هیچی نمیدونه. الان بر اساس تکنیک هایی که گفتیم، بحث علایق و دغدغه‌هاش، اون دفترچه 300 تا 400 تا حوزه‌ای که گفتیم، طوفان مغزی، مایند مپ، همه رو با شکل ترسیم کردیم تا ابزار هوش مصنوعی. الان این فرد رسیده به یک حوزه و حتی حوزه فرعی تر. دیدیم دیگه جلسه پیش هم حوزه کلیمون هوش مصنوعیه، ولی حوزه فرعی تر این که میخوایم هوش مصنوعی رو در فرایند پژوهش بگردیم. یعنی برای این کلاس میخوایم پروپوزال، در واقع اولین پروپوزال یعنی پروپوزال کمیمون رو بر این اساس بنویسیم. اسکوپینگ ریویو بچه‌ها یعنی شما یک قابی رو در نظر بگیرید. این موضوع، این حوزه اولیه شماست. این قابه رو در نظر بگیرید. شما میخواید این محدوده رو تعیین بکنید، یعنی چیزی که علم تا حالا به ما داده. اگه این حوزه در واقع AI در ریسرچ هستش، اگر این حوزهشه، اگه در نظر بگیرید این
حوزه کلیشه خب یعنی چی؟ یعنی هر چی که هست باید ما در بیاریم بیرون. این چیزایی که من نوشتم همه داخل این چارچوبه قرار دارن. این مفهومه چیه یا هر چیز دیگه ای. باز دارم میگم یه نفر ممکنه موضوعش فرسودگی شغلی باشه، یه نفر ممکنه موضوعش بازاریابی زرد باشه، حوزش در واقع حوزه فرعی تر میشه موضوع. فرعی تر از اون وقتی برسیم به تایتل و عنوانم که مشخصه. یه نفر ممکنه نمیدونم نوآوری در آموزش باشه، یه نفر، هر کس بر اساس علاقش. من این مثال رو زدم که به هیچ رشته اختصاص یا تعلق نداشته باشه، همه باهاش بتونن همراه باشن. خب من چی کار باید بکنم اینجا؟ الان یکی میگه خب باید بری دنبال اینا دیگه، نوشته شده قشنگ 1 2 3. نه، من از این میخوام ریستر بهتون بگم. الان از طریق یه سری تکنیک AI میخوام اینا رو در بیاریم بیرون و اینم حواستون باشه فقط تو پروپوزال نیست. این چیزایی که ما اینجا در میاریم اولا تو پروپوزالمون به شدت برای نوشتن چی؟ برای نوشتن همه پروپوزال کاربرد داره. این چیزایی که ما اینجا در میاریم تقریبا تا 3 فصل اول در واقع پایان ناممون رو شامل میشه. اینو بدونید. این چیزایی که ما اینجا در میاریم بخش عمده از مقالمون رو شامل میشه. یعنی فکر نکنید برای یه پروپوزال، نه، وقتی پروپوزالی درست نوشته بشه انگار تا آخر فصل 3 رو ما آماده داریم. خب ما این محدوده رو چجوری تعیین بکنیم؟ گفتیم یه فایل ورد عزیزان آماده میکنن. من این فایل ورد رو الان برای شما شیر میکنم، باز میکنم. با من بنویسید. این کارایی که میکنم با من جلو برید، خواهش میکنم. شما هم همین کار رو بکنید. یه همچین چیزی آماده بکنید. مرور محدود سنج یا اسکوپینگ ریویو بیاد اینجا. بعدا اینو سر و سامون بدید. گفتم اگر تو این حوزه اسکوپینگ ریویو نباشه همین رو میتونید مقاله هم بکنید. یه سری سوال اینجا می نویسم، شما هم تو جزوتون بنویسید. یعنی ما میخوایم بریم این سوالات رو از هوش‌های مصنوعی بپرسیم. هوش‌های مصنوعی که به ما کمک میکنن جواب بگیریم، بیاریم از این جواب نه فقط به عنوان، بعداً بتونیم بیان مسئله‌مون رو بنویسیم، بعداً بتونیم جدولای ادبیات رو بنویسیم. خیلی کارا. میام اینجا می نویسم سوالا رو اینجوری جمله بندی میکنم، تو ذهنم جمله بندی میکنم، اصلاحشون هم میکنم. مثلا بعدن من به جای اینا، نگاه کن، به جای اینا و شما هم به جای اینا موضوع خودتون رو میذارید، مفهوم اصلی خودتون رو، اون حوزه فرعی خودتون رو میذارید. یادمون نره ها. پس من نوشتم مفهوم اصلی یا اون موضوع پژوهش چیه، چجوری تعریف میشه. این سوال اول. نگران فارسی ایناش نباشید، با هم قدم به قدم نشون میدم چجوری بریم ترجمه کنیم، چجوری بریم سرچ کنیم، چجوری نتیجهش رو بگیریم، دوباره لازم باشه به فارسی ترجمه. تو جلسات بعدم که مندلی هم بهمون اضافه میشه و منابع و استنادات و اینا رو تو مندلی هم خواهیم برد. میام اینجا. سوال دوم که خیلی مهمه اینی که باید بنویسید چه مثلا داشتیم ما چه مفاهیم و متغیرهای کلیدی آموزش متغیرها انواعش رو توی کانال یوتیوب ببینید. متغیر 1 و 2 برای کلاس SEM بوده، برای کلاس SPSS بوده، ولی همه باید بدونن انواع متغیر مکنون، متغیر آشکار، متغیرهای برونزا، درونزا، وابسته، میانجی. چون این تعاریف تو کتاب‌های فارسی غلط انجام شده. لطفاً بچه‌ها حتما این دوتا آموزش رو همه نگاه کنید. متغیر و انواع آن پارت 1، متغیر و انواع آن پارت 2. بچه ها تو اینا مثلا تو پارت 2
گفته شده سازه چیه، گفته شده الگو چیه، گفته شده مفهوم چیه، گفته شده نمیدونم متغیر مرتبه 2 چیه، گفته شده و الی آخر. یعنی یه نفر که الفبای تحقیق رو بلد باشه، میخواد بیاد شروع بکنه به دوره فوق لیسانسش رو شروع بکنه، اینا مربوط به دوره لیسانسه. حالا نگفتن تو کتابا، تو که درس داده نشده، اینجا آماده است. چقدر طول میکشه؟ 1 ساعت اینه، 40 دقیقه اینه. چرا گفتم اینا رو نگاه بکنید؟ چون برای اینجا مهمه. چه مفاهیم و متغیرهای کلیدی مرتبط با هیچ کس اینجوری درس نداده ها بچه ها تا حالا تو پروپوزا. خودم هم برای اولین بار دارم اینا رو میگم، میخوام به هدف بزنن همه. پس لطفاً یادداشت کنید چه مفاهیم و متغیرهای کلیدی مثلا مرتبط با اون، مثلا این مفهوم اصلیه، مرتبط با مفهوم اصلیه یا اون موضوعه که دیگه میدونید چی وجود دارد. خب این سوال رو اگه ما دنبالش باشیم، من میخوام بنویسم AI در ریسرچ. خب با خیلی چیزا برخورد میکنم، میبینم من این متغیرم باید بیارم تو تحقیقم، از اینم باید استفاده کنم، این یکی هم باید سرچ کنم. مورد بعدی که من همیشه به بچه‌ها میگم تو بیان مسئله، ببین ما الان به این تو بیان مسئله نیاز داریم، به این تو بیان مسئله‌مون نیاز داریم، و به این سوال سوم چه نظریه، اینو حتما باید بنویسید. چه نظریه؟ ممکنه نظریه توش باشه. چارچوب، ممکنه چارچوب خاصی باشه، یا مدل هایی، من اینجوری بنویسم چند تا ممکنه باشه برای این موضوع. منظورم باز ببینید اینا رو درست بنویسم. حوزه فرعی همون چیه؟ موضوعه دیگه. ما الان تو حوزه کلی نیستیم، ما جلسه پیش اینو گفتیم. برای این حوزه فرعی یا موضوع وجود دارد، یعنی ما باید اینا رو پیدا بکنیم. تو پروپوزال هم قراره بنویسیمش. مثلا بخوام بهتون مثال بزنم، پاراگراف 3 بیان مسئله اینه. هنوز نرسیدیم به بیان مسئله ولی میخوام بدونید اینه. بعد اونجا میرسیم. بارها گفتم اینو بنویسید، اینو بنویسید. بعضی میگن شما چه خوب مینویسید، ما نمیتونیم بیان مسئله بنویسیم. الان دارم دیگه مشخص میکنم دنبال چه چیزایی باید باشی. یه چیز خیلی مهم اون مبدأ و منشأشه، دنبال اینم باید باشیم. پس من باید بدونم اولین آدمی که اومده تو این حوزه کار کرده. خانم دکتر شیر این صفحه، اولین آدمی که اومده تو این حوزه کار کرده، یا اولینا کیا بودن، چی بوده. چرا ما جلسه پیش رفتیم تو هوش در واقع مایلنز، میخواستیم روی یه نمودار اینا رو ببینیم، اما الان میخوایم کاملتر ببینیم، اون نمودارم بیاد بچسبه بهش و جذابترش بکنه. ممکنه دوباره یه نفر که از فضا دور بوده بپرسه خب یعنی چی؟ یعنی این سوالا رو رفتیم دنبالش، این موضوعات رو کپی پیست میکنیم توی پروپوزال یا مقالمون؟ نه خیر. اگه قرار بود که ما به هوش مصنوعی چند تا سوال بدیم اون جواب بده، ما کپی پیست کنیم که یه روزه پروپوزال نوشته میشد یا مقاله، بعد اصلا ژورنالا به چه دردشون میخوره؟ یه چیزی که هوش مصنوعی بهشون میده به چه دردشون میخوره؟ چه ارزشی داره؟ خب هست دیگه، میرن ازش میپرسن. مبدأ و منشأ شکل‌گیری این موضوع و تاریخچه تکامل ادبیات نظریه اون چیه؟ چه ابعاد؟ چون بعضی از متغیرها یا سازه هایی که بچه‌ها دنبالشن، مثلا این فرد میگه من دنبال عدالت سازمانیم، دنبال عدالت سازمانی، ولی حتی ابعاد اون رو نمیدونه. چون بعضی از متغیرها بود دارن، مؤلفه دارن. باز رجوعتون میدم به اون 2 فیلم متغیر که الان نشونتون دادم، اونجا توضیح دادم سازه چیست، متغیر مرتبه 1 چیست، مرتبه 2 چیست. اینا رو لطفاً نگاه بکنید. چه ابعاد و جنبه های، حالا بعضی از متغیرها ممکنه بود نداشته باشن، و جنبه های مختلفی در چی؟ در این در واقع حوزه فرعی یا موضوع وجود دارد. این کفایت میکنه. بیام پایینتر، میخوام دومین رو بگم، یادمون نره همه اینا قراره با اطلاعات زیرشون پر بشن. 2،
دو میخوایم بریم دنبال چی؟ دنبال چه چیزی هستیم؟ این دفعه میخوایم بچه‌ها باید، یعنی تو هر کار اینجوری باشه، ببینیم وضعیت فعلی تو این حوزه چجوریه. پس من اینجوری مینویسمش. شماره 2. پس بخش دوم اسکوپینگ ریویومون اینه. اگه دارم آماده میکنم بچه‌ها، بعد با هم میبریم ترجمهش رو میکنیم، بعد میبریم سوال میپرسیم که دیگه هیچکی نگه من زبانم اینجوری بود نتونستم و غیره. ولی از نظر ترتیبم بهتره. خب چه روش پژوهشی داره، چه جامعه و نمونه ای داره، چه ابزارهای جمع آوری داره که بریم تو این جامعه و نمونه جمع بکنیم، چه نرم افزارهای تجزیه و تحلیلی تو این حوزه استفاده شده، چه روش‌های تجزیه و تحلیلی مثلا رگرسیون بوده، SEM بوده. خدمت شما عرض بکنم که مثلا معادلات ساختاری حداقل مربعات جزئی بوده، خوشه بندی بوده و الی آخر. بعدی که خیلی مهمه، خب بعد از اینا می نویسیم چه یافته های یا چه نتایج، خیلی مهمه، چه نتایج و یافته های کلیدی در این حوزه، منظور حوزه فرعی یا این موضوع، هر کدوم رو نوشتی، در این موضوع در ادبیات به دست آمده است. خب اوکی. بعدی خیلی اینا مهمه. این موضوع در چه زمینه هایی کاربرد دارد. چه ارتباط بین رشته‌ای بین این موضوع با ادبیات متناظر آن وجود دارد. بارها من با این، البته قبلا تو سرچ های سنتی من همچین چیزی رو سرچ کردم. مثلا من داشتم فرض کن رو AI کار میکردم، گفته عزیزم این AI یه تکنولوژی ها، تو میتونی بیای اینو با تحقیقاتی که تو حوزه آیتیه مثلا در مورد تکنولوژی های نوظهور خیلی شبیهن، میتونی بیای از مطالب اون استفاده کنی. پس درباره ارتباطات بین رشته‌ای بین این موضوع و ادبیات متناظر سوال پرسیدم. درباره اینکه موضوع در چه زمینه‌های کاربرد داره پرسیدم. این دوتا بعضی موقع شاید یک جواب رو بدن، ولی من تفکیک کردم که بهتر مشخص باشه. اما اینایی که می‌نویسم خیلی دیگه مهمه. چه عوامل مؤثری در، یا حالا ادبیات که نه، بر این موضوع در ادبیات نظری وجود دارد. بچه این سوال خیلی کلیدیه. همیشه به بچه ها میگفتیم تو دورهای پیش مثلا در حد 1-2 سال میگفتیم اینا رو سرچ کنید. چه عوامل مؤثری روی این در واقع تو ادبیات هست، اونا رو برای ما پیدا کن. فقط هم این نیست، همین رو میبینید، یعنی چه چیزایی روی این داره تأثیر میگذاره. این فقط کفایت نمیکنه، اینم باید بپرسید. چی رو؟ من اینا کپی میکنم که خیلی مهمه، چون بعضی موقع میبینیم طرف داره با هوش مصنوعی سوال میکنه، انگار با اقوام عمه عمویی یه سوالای بی ربط. اصلا باید وقتی ما میریم تو این ابزارها، حالا میخواد ابزارهای سنتی تر باشه یا پیشرفته تر، باید یه چارچوب و ساختاری داشته باشیم، بدونیم از چه نقطه‌ای میخوایم شروع بکنیم، به چه نقطه‌ای میخوایم ختم بشیم. چه عوامل مؤثر، این دفعه میشه چه پیامدهایی، یعنی خودش رو چه چیزایی اثر میذاره، چه پیامدهایی این موضوع یا این موضوع در ادبیات، چه پیامدهایی برای این موضوع در ادبیات نظری وجود دارد. پس این دوتا خیلی مهمه. یعنی در نظر بگیرید الان فرض بکنید یه نفر موضوعش اینه، فرض کنید نوآوریه، نوآوری در یه چیزی. خب این تو ادبیات خیلی خوبه ببینه چه چیزایی روی این دارن تأثیر میذارن، اینا رو بشناسه. به اینا میگن
در واقع عوامل مؤثر یا اصطلاحاً پیشایند، میگن چی داره روش اثر میذاره، خود این رو چه چیزایی، یعنی خودش باعث چه چیزایی میشه، به اونا میگن پیامد، به اینا میگن پیامد. میدونم کار بیبلیومتریک نیست ولی لازم این سرچ رو بکنیم. چقدر خوبه ما بیبلیومتریک بلد باشیم و بتونیم جذابتر اینو انجام بدیم، اما اینا رو باید انجام بدیم. چی؟ خب اینم که گفتیم. بعدی فقط مقالات نیست، ما باید آدمای مهمم بشناسیم، کار هر کسی رو نباید بخونیم. من نوشتم تاثیرگذارترین مقالات، خودش میدونه باید بره اونایی که پر استنادترینن، یعنی اینجوری بگم میره خودش سراغ پر استنادترین ها. من اینو اگه ننوشتم چون خودش این کلمه رو میشناسه، میدونه وقتی میگیم تأثیرگذارترین مقالات یا اسناد این حوزه رو مشخص کن اینه. اما علاوه بر این یک سوال مهم دیگه باز تو این حوزه میپرسیم که خیلی کمکمون میکنه و تو کارم میاد. تأثیرگذارترین نویسندگان، مؤلف ها، تأثیرگذارترین نویسندگان در این حوزه در ادبیات نظری رو مشخص کنی. یعنی به ما بگو کیا بودن برترینای این حوزه رو به ما بگو. اصلا داره بی‌نظیر میشه. ذهن من اگه یاری بکنه همینجوری بریم جلو خیلی خوب میشه. بعدی فقط همینو بفهمیم میتونیم بنویسیم کار رو؟ نه، ما یه قسمتی داریم یا همه دارن وقتی میخوام مقاله شروع بکنن برن جلو، چالش ها و مسائل آن حوزه است. بچه ها ممکنه من یه روز دیگه درس بدم این تیترا رو یه چیزی شبیه ها هم معنی بذارم. من الان بر اساس حال و هوای الانم داره اینو میسه. ممکنه یه جلسه دیگه باشه یه دونه سوال اضافه یا کم. الان موضوع این نیست، موضوع اینه که ما با این طرح اینا میتونیم با آن چیزی که میخوایم برسیم و اصلا جوابهای اینا خودش یک اسکوپینگ ریویوه، میتونه به شکل یک مقاله به چاپ برسه اگر تو این حوزه کار نشده باشه. یادتون نره بنویسید. ای کاش هر کسی که میخواست مقاله شروع بکنه اینا رو رعایت میکرد. خب اولیش اینه که حتما من اینو برای چی نوشتم؟ برای که این سوالو بپرسم چه چالش ها، چون تو مقالاتشون میارن، و مشکلاتی برای پژوهش پیرامون این موضوع وجود دارد. ممکنه اما اول بگه آقا مثلا نمونه این نیازمند یه نمونه بزرگه، میتونی این کار رو انجام بدی، این نیازمند این روش شناسیه، میتونی، یعنی خودت بعد اینا رو بفهمی. اول کار ته تونل باید مشخص باشه. سوال بعدی حتما از این بپرسین ایرادات کارای این حوزه، چه محدودیت هایی، محدودیت یا لیمیتیشن یعنی عیب کارها، چه محدودیت هایی در ادبیات نظری گفتم یعنی مقاله، کنفرانس ها، رساله ها و همه اسنادی که تو این حوزه چاپ شدن در پایگاه های استنادی، موتورهای جستجو و غیره نمایه و انباشته شدن. این میشه چی؟ ادبیات نظری. زیر مجموعه ادبیات نظری گفتیم میشه چی؟ که غربال میکنیم چارچوب نظری طبق نظر مورگان و از اون چارچوب هم ما در واقع میایم به حمایت مسئله میرسیم. خب ما این کارو کردیم، عیب کارای اینا رو ما رفع کردیم. مثلا یه نفر نوشته آقا من ایراد کارم این است که داده های خود را فقط از اسکوپوس جمع آوری کردم و نسبت به این پایگاه سوءگیری ایجاد شده. اینو تو محدودیتاش نوشته. خب تو میگی من در پژوهش خود مطابق با در مقایسه با پژوهش آقای فلان، خانم بهمان، نمیدونم این شخص این اشتباه مرتکب نشدم. علاوه بر اسکوپوس رفتم مثلا از وب آف ساینس، از پاپ مد، اینا هم داده جمع آوری کردم. اینا همش پوینت برای داورا بچا. وقتی شما رو ببینن که محدودیت ها رو پشت سر گذاشتید. برای بعضی از کارها این سوال باید پرسیده بشه، همیشه نیستا. تو حوزه پزشکی باید اینو بپرسن، تو حوزه روانشناسی، زیست شناسی باید اون به اصطلاح مشکلات اخلاقی، مسائل اخلاقی اینجوری بنویسم. چه مسائل مثلا اخلاقی در این
حوزه چی؟ منظور از حوزه باز داریم میگیم هی حوزه فرعی ها. اگر یادتون میره حوزه فرعی رو جان من بنویسید موضوع هم عنوان نیست. چه مسائل اخلاقی در این موضوع چی وجود دارد؟ یه قسمت دیگه مونده. چه قسمتی؟ یادمون نره اسکوپینگ ریویو تهش قرار بود چی به ما بگه؟ شکاف ها رو بگه آقا چه شکاف هایی وجود دارن، چیکار باید بکنیم. خب منم همین کار رو میکنم، می‌نویسم 4. یادتون نره کسی اینا رو اینجوری اصلا تا حالا باز نکرده. من خودم هم دارم برای اولین بار آنچه در ذهنمه میگم. وقتی جایی استفاده میکنی، جایی میگی استناد، از الان یاد بگیریم از هر کس، استناد به کلاس، به سخنرانی، به نمیدونم پاورپوینت، به سایت، به هر چیزی. حالا وقتی وارد مندلی شدیم خواهید دید برای تک تک اینا گزینه گذاشت. خب آماده شد و این میشه اون شالوده چیزی که باید بگیم. نه اینجا، تو تمام مراحل کارمون ما به این نیاز داریم. مقاله میخواید بنویسید یا هر چیز دیگه ای. بچه ها داورها الان مثلا دارن داوری میکنن، فکر کنید چه اتفاقی افتاده. مثلا میپرسن که آقا شما شکاف ها، الان مقاله نوشتی ولی شکافاتو اصلا توضیح ندادی، نگفتی این شکاف پژوهشی چی بوده، شما نگفتی چه سوالات بی پاسخی در ادبیات بوده که تو اومدی این تحقیق رو انجام دادی. آقا اینی که تو داری بهش میگی نوآوری، فلانی و فلانی و فلانی انجام دادن، چرا بهش میگی نوآوری؟ یا بالاتر، بارها مثلا از بچه ها پرسیدن به ما بگو پیامدهای تحقیق تو چیه. تو نمیتونی پیامدهای تحقیق یه آدم دیگر رو بگی، به خاطر این باید پیامدهای تحقیقات کسای دیگر رو بدونی، عوامل مؤثر اونا رو بدونی، نمیدونم مثلا روش های تجزیه و تحلیل رو بدونی. بچه ها اینا حیاتی تریناست. بذارید رو حساب سالها تجربه نگاه کنید، حیاتی ترین سوالات رو نوشتم، سیوش میکنم چون قراره این پر بشه مطلب دیگه. من اینا رو اینجوری نوشتم که چی بگم؟ که بگم بچه ها الان دیگه وقتی ما اینو میبریم توی کار، به جای مفهوم اصلی من باید چی بذارم؟ هر کی باید کار خودشو بذاره. من میذارم AI یا هوش مصنوعی در فرایند پژوهش. یعنی هوش مصنوعی در فرایند پژوهش چیه؟ چگونه تعریف میشه؟ چه مفاهیم و متغیرهایی با چی، با هوش مصنوعی در پژوهش رابطه داره؟ چه نظریه‌ها و چارچوب‌هایی در مورد این موضوع هوش مصنوعی؟ یعنی من کلید واژه‌های خودم رو میذارم. خب این تا اینجای کار آماده است. چی کار میکنم؟ میگم من باید اینا رو یک کپی بکنم، یک براوزر باز میکنم. لطفاً ببینید، نگید نمیتونیم، ما همه میتونن. من دارم جلوی شما قدم به قدم مینویسم و جلو میرم. نگید نمیتونیم، سخته یا هر چیز دیگه. باورتون میشه این دیپسیک رو اگه نگاه بکنید، من بعضی موقع میگم بچه های ما تبلیغ شفاهی نگاه نمی کنن به هیچ وجه. یه نفر 3 ساله داره کلاس ما رو میاد ولی به یکی از دوستاش نگفته. یه نفر 2 نفر نیستن ها، مثلا 80% کلاس معمولا اینجوریه. نمونهش این دیپسیکه. بچه ها برید تاریخی نگاه بکنید. 35 روز پیش من این رو گفتم، نزدیک فقط 50 نفر، کلا فکر کنم 1000 نفر اومدن دیدن، نزدیک 50 نفر نوشتن این چیه، این یه کپی از چت جی پی تی، این یه آشغال فلان بهمان. من سعی کردم محترمانه جواب بدم. بعد از 2 هفته کانالا و غیره و اینا بعد از ما شروع کردن گذاشتن بازدیدا 50,000 100,000. یعنی مثلا فرض کن یه کانالی 1000 نفر عضو داشت با همین دیپسیک. بعد تازه آموزشی هم ندادن، فقط معرفی کردن این خیلی ابزار جذابیه فلان بهمانه. 50,000 تا بازدید، 100,000 تا بازدید، سایت های مختلف، نمیدونم خارجی ها حتی. این ویدیو آموزشیش هست دیگه، دیدید دیگه روی، در حقیقت سایت ویدیو آموزشیش هستش، چیز عجیبی هم نیستش. اینجا چی می نویسم؟ این پرامپت نمیخوام بنویسم، اما چیز ساده. این گزاره های یا این سوالات مهم پیرامون جمع آوری
ادبیات مؤثر برای نوشتن پژوهش مرا ابتدا چیکار بکن؟ فقط یه ویرایش کن، یه بازنویسی کن. نگاه کنید، اول اینا رو میذارم، شاید یه جای غلط املایی چیزی داشته باشم. ببین من این رو اینجا کپی میکنم، توضیح هم ننوشتم. آقا به عنوان یک فرض کنیم ویراستار حرفه‌ای خوبه همه اینا نوشته بشه، ولی الان نمیخوام تایم بذاریم رو این چیزا. من اینا رو اینجا کپی کردم، میگم آقا اینو برای من یه ویرایشی بکنید، سوالا ببین خیلی تغییرش میده نمیده. خب تعریف مفهوم اصلی، چارچوب نظری، تاریخچه و تکامل. نگاه بکنید برداشت یه ذره یه تیتری هم اولشون زد. موضوع یا مفهوم اصلی پژوهش چیست، چگونه تعریف می شود، چه مفاهیم و متغیر یا سازهای کلیدی با این بر این اساس. ببینید بچه‌ها فقط یه تیتر اولیه به اولشون اضافه کرد. خوبه، حالا مهم نیست، همون سوالات ما رو نوشت، تیتر زد اولش. می نویسم نگاه کنید، در این سوالات موضوع من یا موضوع پژوهشی من، که نیم تو تک تک تایپ بکنم، موضوع پژوهشی من هوش مصنوعی، یعنی اون حوزه فریه، هوش مصنوعی در فرایند چی؟ پژوهش است. حالا می نویسم لطفاً این موضوع را در تک تک سوالات به جای عبارت موضوع یا حوزه چیکار کن؟ جایگزین کن. من دوباره نیام این کار رو بکنم، پس همون اصلا فقط گفتم یه بازنویسی، یه مرتب سازی بکنیم، ما غلط املایی چیزی نداشته باشم. میاد گفتم آقا حالا به جای اینکه نوشتم حوزه، اینا رو بنویس. نگاه بکنید تعریف مفهوم اصلی، هوش مصنوعی. ببین دیگه جایگذاری که هوش مصنوعی در فرایند پژوهش چیست و چگونه تعریف می شود، چه مفاهیم و متغیرها و سازه کلیدی با هوش مصنوعی در فرایند پژوهش. ببینید فقط به جای اون هوش مصنوعی گذاشت که من دوباره نیام یک کپی و پیست بکنم. ببینید چه ابعاد و زوایای مختلفی در هوش مصنوعی در فرآیند پژوهش وجود داره. دارید میبینید دیگه، همه رو دارید میبینید. پس به جای اون جایگزین کرد. داریم میبینیم آماده است. حالا میدونید چی میگم؟ میگم خب اکنون با لحنی میتونیم به صورت کامل پرامپت بنویسیم. نمیخوام وقت گرفته بشه. قطعا تو زمان در واقع زمانی که میخوام این کار رو بکنم پرامپت رو کامل مینویسم، اما میدونید که اکنون با لحنی آکادمیک آن را به انگلیسی چیکار کن؟ تبدیل کن. خب ببینید بچه ها، نگید ما نمیتونیم، اینو میپرسیم جواب نمیده. ببین الان من میزنم و اون بخشی که باید آماده است. بیایم اینجا این اسکوپینگ ریویو و پیست. حالا میخوایم چی کار بکنیم؟ حالا من ترجمه کردم به انگلیسی، گفتیم چون 99% هوش‌های مصنوعی یا با انگلیسی فقط کار میکنن و زبانهای حالا دیگه، یا اگر فارسی دارن باز فارسیشون خوب نیست. گفتم چون در زبان فارسی متاسفانه اطلاعات روی ورد نوشته میشه و در حقیقت زبان تک نوشته نمیشه. ما این بدبختی رو داریم. خب من چیکار میکنم؟ اینو اینجا پیست میکنم و عزیزان حاضر آماده اینو دارن. یه خورده فقط بذارید با همون فرمتش پیست کنم که شکل و شمایلش معلوم شه. این انگلیسیش. خب نگاه بکنید عزیزان، همون بخش انگلیسیش. حالا ما باید شروع بکنیم ذره ذره
هر کدوم از اینا رو دیدید چقدر ساده. فقط من سوالا رو نوشتم، گفتم آقا موضوع منو جایگزینش کن، موضوعمو جایگزینش کرد، ترجمه هم شده. حالا چی کار میکنم؟ تک تک باید تک تک این سوالات رو بپرسم. از چی بپرسم؟ هوش‌های مصنوعی مختلفی داریم، اما اینی که میخوام بهتون بگم خیلی کمکتون میکنه و لطفاً خودتون استفاده بکنید. بعداً ویدیویی از این تهیه میکنم، روی سایتم میذارم، جنبه های دیگه ای ازش رو آموزش میدم. اما در این راستا لطفاً ببینید چیکار میکنم. میبندم. چند تا هوش مصنوعی میخوام استفاده بکنم، اما تا اولیش که بسیار مهمه. اینو میبندم. من سرچ میکنم AI2 Scholar QA. AI2 Scholar. اولا بدونید AI2 Scholar، من اینجا رو بچه ها لطفا نگاه بکنن. AI2 یه تو میزنید، اسکالر هم که یعنی محقق. بچه ها این یه هوش مصنوعیه که قبلا تو کلاس های حضوری سازمان، الان بچه هایی که کلاس های سازمانی داشتن میدونن، بهشون معرفی کردم و گفتم مثلا دوستانی که تو نتنز الان 2 نفرشون هستن اونجا، از اونجا اومدن، اونجا صحبتشو کردیم، ولی الان هی داره بروزتر میشه و داره در واقع ویژگی‌های جدید. ببینید چندین حالت هم داره. ببین من الان نوشتم QI Scholar، ببخشید I2 Scholar. میبینیم I2 Scholar QI داره. نمیدونم یه سایت داره برای معرفی. من اول معرفی رو نشون میدم، فعلا عزیزان باز نکنن، نگاه بکن. اینجا اومده یه معرفی کرده و در واقع صحبت کرده که چی کار میکنه. گفته من میتونم منابع جدید بدم، جدول بندی بکنم، چیزایی که شما لازم دارید. حالا اگه یه نفر الان اینو بدونه، میره عین خاله یا عمو باش صحبت میکنه. خب برای من نمیدونم 4 تا عنوان بده، برای من این کارو بکن. نه، مثل اقوام نباید با اینا صحبت بکنید. دیدید که سوالای استاندارد و اصولی نوشتم و با اون قراره بیایم از اینا سوال بپرسیم. پس اینجا فعلا یه اینتروداکشن، قیمتی فلان گذاشته و یادمون نره این یک هوش مصنوعی مولده. باز بگم مولده، فعلا هم ورژن بتاه. 4 روز دیگه حتما پولی میشود، حتما پولی میشه. منبع تغذیهش چیه بچه ها؟ سمنتیک اسکالر، یعنی پایگاهی که بعدا هم درسش خواهیم داد. میام تو AI2 Scholar QA. بچه ها شگفت زده میشید، ولی لطفا نگاه بکنید چجوری بعد ازش استفاده کنید. الان یکی اینجا باشه می‌نویسه فلان چیز، نمیدونم چیه، سوالات اینو بگو به من، یا بیا برای من نمیدونم این رو در بیار. دیدید که من چه زحمتی کشیدم با شما. آنچه که تو این 17-18 سال آموزش دادم آوردم روی کاغذ به شکل سوال، حاضر و آماده است که از این بپرسیم. این اولین سواله، نگاه بکنید. یکی میپرسه میخوایم اینجا حسابی باز کنیم. باز نگاه بکنید، من برای که اشتباه نکنن بچه ها اصلا این لینکش هم کپی میکنم، چون بعضی ها میان میگن ما پیدا نکردیم. لینکشو میذارم اینجا براتون. جان من رو شبکه‌های مجازی و اینجور چیزا نذارین. حالا اگر هم کسی از کلاس‌های چیز گذاشته، شما ادامه ندید، اینو چیپ نکنید، چون میدونید چه خطری داره؟ خطر کپی کردن و کارهای این شکلی. اگر دوستان نگاه بکنن، این داره میگه من نتایج 8 میلیون در واقع اوپن اکسس، یعنی میگه مقاله رو باز، مقاله متن باز رو استفاده میکنم، میرم داخل مقاله متن باز. تا حالا خیلی از هوش‌های مصنوعی از چکیده ها استفاده میکردن، ولی این میره تو متن مقاله. 8 میلیون مقاله متن باز رو میگه میارم. داره میگه میتونم اشتباه بکنم. میبینی یه نفر داره اینو درس میده، از اینایی که گفتم عقده اینو دارن که دی آر اول اسمشون باشه یا تک نفر آکادمی را میندازن یا هر چیز دیگه ای. میگن نه هیچ اشتباهی نداره. آقا خودش داره میگه میتونم اشتباه بکنم.
باید منابع منو چک بکنی. خودش داره میگه LLM نمیتونی بیای عین مال منو کپی بکنی ببری بذاری تو کارت. این تقلبه. قبلا توی کارها گفته شده که شما نمیتوانید از LLM ها برای تولید محتوای متنی استفاده بکنید. باز میبینی تو تحقیقشون میگن نه اینجا دیگه میتونی کپی بکنی، چون منبع داره، پارافرایز کردی کپی بکنی. عزیزم اگر دارم به عزیزان بزرگوار آینده میگم، اگر در فرآیند تحقیق اطلاعات ابتدایی را نمیدانی لطفاً تجویز نکن. برای بسیاری از دوستان این میتونه مثل سم باشه. پس بزرگوارانم 8 میلیون مقاله اوپن اکسس رو میتونه ترکیب بکنه، نتایجش رو ورژن بتا LLM هستش برای چندین بار. پیست میکنم اینجا، لطفاً دقت کن. این دقیقاً از کاری که خودم همیشه استفاده میکنم تو کلاس آموزش دادم. دیدید دیگه، قبلاً که روش های سنتی بود اول سرچ رو یاد میگرفتیم، میگفتم بچه ها برید سراغ سرچ حرفه‌ای رو انجام میدادیم، مثلا 2000 تا مقاله میگرفت، بعد این 2000 تا رو با هم قربال میکردیم، بعد بهتریناشو میآوردیم، بعد بهترینا رو میخوندیم، خلاصه میکردیم، اون خلاصه ها رو جدا میکردیم، از روشون میخوندیم، ترکیب میکردیم. یعنی همه این کارهایی که چند ماه طول میکشید به درستی و قدم به قدم انجام میده. نگاه بکنید به چه صورت، نگاه بکنید. من اگه اینو بزنم، خوب اول دقت بکنید چه اتفاقی میفته. خانم دکتر، تصویر جوری است که دیده بشه همه چی دیگه، یا کوچیک اینجوری بهتره مثلا من جمع بکنم؟ اونجوری بهتر بود؟ اینجوری بهتره؟ اینجوری واقعا؟ باش. نه دیگه، آره سوالا رو داریم دیگه، آره سوالا رو الان دادم به بچه‌ها دیگه. خب همه نگاه بکنن بچه‌ها. من اینو میزنم، ببینید میزنم، چه اتفاقی میفته؟ خب یه موافقت نامه میخواد از ما بگیره. چرا؟ باز بدونید چون این در حال در حقیقت ترین هست، پیشرفت، توسعه و غیره، داره میگه من از جوابایی که میگیری، از سوالایی که میپرسی استفاده میکنم. پس یه موقع طرف نیاد نمیدونم یه چیز حساسی رو بذاره توش، کپی بکنه و غیره. ما که الان داریم ازش سوال میپرسیم، نگرانی نداریم، ولی خواستم بگم بدونید که دارید با این موافقت میکنید. به هر حال موافقت رو میزنم و دقت بکنید قرار نیست جایی ثبت نامی چیزی فعلا نداره، ورژن بتا. این تیک رو میزنم، ببینید چه اتفاقی میفته. یعنی میخوام کوئری شروع بشه، شروع میکنه، میگه من شروع کردم سرچ. ببینید این بالا رو میگه از بین 8 میلیون مقاله، من تون میخونم، از بین 8 میلیون مقاله 256 تا بهتریناشو انتخاب کردم. ببین بعد داره میگه 18 تا پیپر دیگه هم از تو سمنتیک اسکالر رفتم و بر اساس اون کلید واژه‌ها اومدم بازیابی کردم. باز داره همینجوری میره پایینتر. میبینید میگه حالا اومدم مثلا تمرکز کردم یا فوکس کردم رو 50 تا پیپر تاپ. بعد میگه اون 50 تا پیپر رو ببینید همینجوری داره قدم به قدم، یعنی همون کاری که قبلا ما سنتی میکردیم. میگه حالا دارم اطلاعات رو از پیپر استخراج میکنم، دارم الان نتایجشو سنتزیس یا ترکیب میکنم با هم دیگه، داره همینا رو توضیح میده دیگه. و الان میخوام برای تو بگم سوال ما سوال حساسی بوده که انقدر داره طول میده ها بچه‌ها، وگرنه آنی سوالای از این حالت اقوام ازش میپرسن، انگار داری با اقوام سوال میپرسی 2 ثانیه جواب میده، ولی الان سوال مهمیه و پاسخ میده. لطفا نگاه بکنید. هنوز تمام نشده. بعضی میگن چرا تمام شد؟ میگم نه، این الان فعلا یه تاریخچه‌ای گفته و از بحث ما هنوز تمام نشده با 5 تا رفرنس. واقعا میخواد سوال ما رو جواب بده؟ بله اینها. میگه من میخوام بیام تعریف بکنم اون مفاهیم پایه‌ای هوش مصنوعی. ببین باز دوباره همین عملیات، همه ببینن چقدر جذاب. باز میگه از 8 میلیون اوپن اکسس، اینجا دارید میبینید بالا پیپر که حالا رد کرد دیگه، باز 2 مرتبه. یعنی ببینید بچه این فرایند هی ادامه داره. میگه باز من 256 تا رو جدا کردم، 18 تا پیپر انقدر اضافه کردم، روی اینا متمرکز شدم و همینجوری دارم میرم جلو. یعنی میگه بر اساس سوالی که تو پرسیدی آقا این هوش مصنوعی
در تحقیق به عنوان موضوع پرسید این چیه، این مفهوم پایه‌ای رو توضیح بده. خب من یه تاریخچه‌ای گفتم، هرچند ما تو سوالم تاریخچه به صورت جدا هستش، من این اومدم میگم تعریفش کردم. ببین در واقع اون حالا ویژگی‌های کلیدیشو گفتم، مؤلفه‌هاشو گفتم، خیلی از سوالای ما رو حتی جواب داده بچه‌ها، ولی ما ویژه اینا رو میپرسیم خودمون. خب تموم شد. نگاه بکن، یعنی هر قسمت رو همین بساط رو سرش پیاده کرد. یعنی چی؟ یعنی قسمت بعدی نگاه کن، قسمت بعدی، بعد منابع رو لطفاً ببینید. 2023 2019 2023 2024 2021 یکی میگه واقعا همیناست. نگاه بکنید، من رو این میزنم، کلیک میکنم. خانم دکتر وقتی کلیک میکنم پنجره میاد که ببینید بچه‌ها مقاله رو داره نشون میده، میگه این مال این مقاله است، از اسم نویسنده هم داره میگه، شینده، مقاله‌ای به اسم AI دارید میبینید دیگه، یه سیستماتیک ریویوه، سال 2024 هم چاپ شده. بعد میگه آقا این جمله هستش که من اینجا نوشتم. چی نوشتم؟ جمله اینه، this definition. میبینید به این جمله شه دیگه، این جمله شه، همین یه تیکه رو برداشته از این آورده. میگه آقا این جمله‌ای که میبینی از اینجا آوردم از این مقاله است. باورت نمیشه؟ بهت نشون میدم کجاشه، اینجاشه. پارافرایزش هم کرده. میدونم الان یه عده میگه خب دیگه همه کارشو کرده، بذارید کپی کنیم ببریم. دیگه خودتون به اخلاق رجوع بکنید. این LLM مقالات ژورنال خارجی که بلافاصله تشخیص میدن با نرم افزار شناسایی، ولی بسیار براتون کاربردیه، بسیار، یعنی بسیاری از مشکلاتتون رو حل میکنه. ببینید دقیقاً همینو گفته. مگه چی گفته بود؟ ببین بهتر بذارید نشون بدم بچه‌هایی که یه موقع میگن آقا ما مشکل داریم مثلا نمیشه فارسی باشه، لطفاً ببینید، لطفاً ببینید. میگم آقا اینو ترجمه کن. ببینید جان من چی نوشته. سفر هوش مصنوعی با یک سوال اساسی توسط آلن تورینگ در دهه 1850 آغاز شد. آیا ماشین‌ها میتوانند فکر کنند؟ اینو کی گفته؟ نگاه کنید. با کی و همکاران. از کجا آورده؟ خانم دکتر این جدول هم ترجمه شد؟ اینا از اینجا. ببینید مقاله‌ای بوده سال 2023 این تیکر نوشته مفهوم هوش مصنوعی یا هوش ماشینی مبتنی بر این ایده است که چگونه سیستم‌های محاسباتی می‌توانند فلان. اولین تعریف هوش مصنوعی توسط جان مککارتی در سال 1056 ارائه شد. آخرین تعریف هوش مصنوعی اینه، نمیدونم دومین اینه و داریم می‌بینیم در مفهوم هوش مصنوعی میخونیم داریم می‌بینیمش. اما این تیکه نکن، مخترع اون کیه؟ 1950. آیا ماشینا میتوانن فکر کنن؟ یعنی بچه‌ها از این پاراگراف به درستی اگه ما انسانم بودیم همین کارو میکردیم دیگه. از این پاراگراف چی رو در می آوردیم؟ این تیکه رو. ببین از این دوتا قسمت همینو در آورده. چی رو؟ سفر هوش مصنوعی با یک سوال اساسی شروع شده 1850. آیا ماشینا میتونن فکر کنن؟ بذارید بهتر بگم، اگر بقیه دسترسی نداشتن به چنین ابزارهایی، این الان مثل گنج بود، یعنی میشد روزی یه مقاله باش نوشت فرستاد. ولی تو دوره‌ای که هوش‌های مصنوعی در حال پیشرفتن و از این ابزارها من 4-5 تا دیگه دارم که بهتون نشون بدم بچه‌ها، یعنی 3 تا دیگه عین اینه، 3 تا دیگه هست عین اینه که به همین خوبی کار میکنن و برای ما مطلب رو از یک پاراگرافی در میارن، پارافرایزش میکنن و غیره. به هر حال این به عنوان یکی از 5 هوش مصنوعی برتر همیشه برای من بوده، لااقل توی 7 ماه اخیری که ازش کمک میگرفتم، لااقل. بنابراین این رو حتما جلوش ستاره بزن. از این به بعد هی میرسم مثلا میگم سای اسپیس، میگم این دومینشه، اینو علامت بزنیم، مثلا بعدی و الی آخر. لطفاً ببینید چقدر جذاب مقاله رو نشون میده. حالا یه نفر میگه خب من مقاله رو میخوام داشته باشم، نمیتونم ببینمش. آقا چرا؟ روش کلیک کن، میره مقاله رو خیلی سر پا نگاه بکنی، تو سمنتیک اسکالر نشون میده اینها، این مقاله حاضر و آماده. دارید میبینید مقاله 2023 همون نویسنده تو سمنتیک. اینجا اگر بخوایم ببریم تو مندلی باید این دیوهایش رو کپی کنیم یا از افزونه مندلی استفاده کنیم ببریم توش.
مندلیو که یاد گرفتید خواهید دید اینا رو راحت ما منتقل میکنیم به مندلیمون. برمیگردم اینجا، لطفا نگاه بکنید ببینید چیکار کرده. گفته آقا این به طور رسمی از اینجا شروع شد، زمینه تاریخیشو گفته. تعریف هوش مصنوعی در طول زمان دستخوش تغییر شده، این شده اون شده و میریم جلو. تعاریف جدیدتر. دارم یه نکته میگم به بچه‌هایی که با من دارن مقاله کار میکنن. بچه‌ها، من به عنوان داور 2-3 تا ژورنال خارجی پشت در واقع به اصطلاح اون پنلم ابزار تشخیص هوش مصنوعی یا دیتکت هوش مصنوعی دقیق دارم و ور ندارید از تو این کپی بکنید بگید استاد بیان مسئله‌مون رو نوشتیم. از این استفاده بکنید. خیلی از نکاتش مثلا من میگم وای چقدر جالب، منم میتونم بیام مثلا بگم هوش مصنوعی از کجا شروع شده، ولی با یه جمله بندی دیگه این منبعش هم هست. حالا جلوتر میرم. تعریف هوش مصنوعی همجوری الی آخر به عنوان علم مهندسی ساخت، به یه نفر دیگه استناد، به یه نفر دیگه. میرم پایین‌تر. تعریف اصلیش، تعریف بنیادی هوش مصنوعی را میتوان از 4 منظر متمایز اما به هم مرتبط دید. مانند انسان ها فکر کردن، مانند انسان ها عمل کردن و غیره. ممکنه شما بگید نه من خوشم نیامد از این تعریف. واقعا من از این تعریف خوشم نیامد. خب اشکالی نداره. میدونید که خب این مقاله راب رفته هوش مصنوعی رو تعریف کرده. نگاه میکنید شاید یه تعریف دیگه ای توش باشه. یا در ابتدایی ترین سطح هوش مصنوعی نشان دهنده توسعه روش‌های، میبینید همش اومده تعریف کرده. این یه تعریف، 2 تعریف، 3 تعریف، 4 تعریف، 5 تعریف. از نقطه نظر هوش مصنوعی به عنوان چارچوبی برای توسعه و سیستم رایانه‌ای و غیره الی آخر. از این بهتر بچه‌ها. یعنی شما میگه خب پس من باید اینا رو کپی بکنم دیگه. آره مثلا اینو انتخاب بکنم، کپی بکنم، ببرم توی کارم دیگه. بله. یا متن انگلیسی، بعضیا میخوان خیلی دقیق ترجمه بشه، همون انگلیسی ها رو کپی بکنن ببرن مثلا تو دیپسیک، بگن آقا اینو واسه ما سریع یه ترجمه روون فارسی کن. من الان ترجمه گوگلی زدم. پایینتر تعریف اصلی بنیادی هوش مصنوعی. ببینید چقدر خوشگل تعریف که منابع رو ببینید بچه‌ها. مال 3-4 سال اخیره، چون ژورنال ها نوشتن باید 70% منابعتون مال سال اخیر باشه. ویژگی ها و قابلیت های کلیدیش ببینید قشنگ اومده دسته‌بندی، ادراک و پردازش، یادگیری، استدلال، پردازش دانش و غیره، هر کدوم منابعش. بعد این پایین وای این آدمو میکشه. مقایسه ادبیاتش من ازش نخواستم اون این کار کرده. من تو سوال بعدیم خواستم دقیق میخوام بپرسم. گفته من برات اینا رو یکی یکی نوشتم، این توی یه جدول برات تعیین کردم و این تعریفشه. پس ببینید تعریف اینجا هست 1 2 3 4 5 6 تا تعریف شده. این دامنه اون برنامه روش ها و روی کرده. این میگه آقا من در واقع مثلا از چی استفاده کردم، این میگه از پرسشنامه و معادلات ساختاری. ولی یادتون نره ما خودمون سوال جدا گذاشتیم براش، چون انقدر به درد ما نمیخوره. ما میخوایم بگیم برو دقیق بررسی کن چه مثلا تکنیک های استفاده کردی. اون سوالایی که بهتون گفتم از چیزایی که این میگه طلایی تره، چون اونا رو از منابع دیگه هم میشه به دست آورد. پس من اینو میبندم، میگم چقدر خوشگل تعریف کرده، اینو میبندم، میگم خب اجزای فنی روی کرده هم بهم گفته، حتی این پایین اومده توضیح داده. ممکنه مثلا این قسمت به دردم نخوره. به هر حال من اینجا دنبال چی بودم؟ دنبال تعاریف اصلی. قربونتون برم مثلا این به درد من میخور. مثلا من همین یه تیکه رو کپی میکنم، میبرم زیر اون بخش، چیکار میکنم؟ پیست میکنم. و زیر اون قسمتی که گفته مفهوم اصلی رو تعریف کن چیکار میکنم؟ پیست میکنم. پس دستتون اومد چیکار باید بکنید دیگه؟ خدا از این ساده تر دیگه نداریم ما. همه چی حاضر و آماده. آقا چجوری فارسیشو گفتم، چجوری مرتبش کن، چجوری ترجمه کن، چجوری بنویس. دیگه واقعا اصلا نیاز به تحصیلات این کارهایی که گفتیم نداره. برمیگردم اینجا. به هر حال همه اینا رو خوشگل انجام داده. نگاه بکن، اینم منابعش. هر کدوم هم خواستید روش کلیک بکنید، بگید آقا این مثلا این منبع آیا توشون اشتباه است؟ بله، من توی مدتی که کار کردم هی بهتر شده، ولی اشتباه هم داره. اصلا یه وقتایی حتی نمیتونه تشخیص بده. بچه‌ها مینویسه LLM، همین فقط جلو منبع رو میذاره LLM. میخوام بدونید که
همینقدر که این سوال مهمه، سوالی که میخوایم بپرسیم شکاف‌های پژوهشی چیه، برترین محققای این حوزه چیان، برترین نویسندگان چیه. بچه این تکلیفی که باید انجام بدید و اون اسکوپینگ ریویو رو باید پر بکنیم با منابع. همه گزینه ها رو نمیخوام شما بردارید. الان ببینید 37 تا منبع شده. من دوباره به روال قبلی قرار میدم رو فارسی که همه بچه‌ها ببینن. باز نگاه بکنید، اومده میگه هوش مصنوعی، مقدمه‌ای براش نوشته. آقا هوش مصنوعی چیه؟ بعد پس این به دردم نمیخوره بالاییه. بعد اومده میگه آقا اجزا و انواع هوش مصنوعی. نکن، یعنی در مورد انواع هوش مصنوعی. من اینو نمیخواستم. مفاهیم و قابلیت‌های اساسی هوش مصنوعی. میگه سیستم‌های هوش مصنوعی به طور قابل توجهی داره توضیح میده. با این حال سیستم، ببین من اینا رو نمیخواستم. بعدی داده‌های فنی داریم میبینیم در مورد ویژگی فنی، کنترل کیفیت، اینا داره صحبت میکنه. من اینو نمیخواستم. متغیرهای فرآیند تحقیق، من اینو میخواستم. سیستم هوش مصنوعی به طور فزاینده در تمام مراحل فلان. میبینید در مراحل اولیه تحقیق داریم میبینیم این فناوری میتواند محققان در انتخاب روش شناسی میاد جلو. قابلیت های این فناوری در آزمایش های بالینی، برنامه ریزی، باز داریم میبینیم در طول فرایند تحقیق هوش مصنوعی میتواند به تولید و اصلاح مصنوعات تحقیقاتی. باز این به درد من نمیخورد. متغیرها نگاه کردم، سازه های اندازه گیری. خب اینا خوبن، اینا چیزایی که من دنبالش بودم. یعنی ببین، سودمندی ادراک شده، سهولت استفاده، قصد رفتاری، آشنایی آگاهی هوش مصنوعی، هوش مصنوعی، به هوش مصنوعی اعتماد کنید، قصد مشارکتی، کنترل ادراک شده. میبینید بچه این چیزی بود که من دنبالش بودم. یعنی من میخوام تو این حوزه کار بکنم، متغیرهای مربوط به این حوزه، سازه ها و مفاهیم مربوط به این حوزه رو به من بگو. میگه چشم. یه تحقیق لافشه هست، یه تحقیق 2021 کرونباخ و همکاران 1955 که در مورد آلفای کرونباخ، روایی و پایایی، این که هیچ. اما اینجا در مورد پذیرش هوش مصنوعی داره میگه اینها. دقیقاً بچه ها میدونن مدلی که تو SEM کلاس هست 3-4 تا از اینا رو داره. یعنی ببینید روز اول من بالای 82 تا مدل رو نگاه کردم که اینا رو از توش استخراج کردم. نگاه کنید الان حاضر آماده است. سودمندی، سهولت، کیفیت ادراک شده. اینجا رو ببینید، تحقیق کادوما و همکاران، هر کدوم هم خواستید نکنید میزنید و در واقع اینجا اومده داره میگه آقا این قسمت رو از اینجا در آوردم. روش میتونید کلیک بکنید، احیانا مدلش رو ببینید. یعنی ببینید به راحتی میشه کلیک کرد. و چون بسیاری از این مقالات خودش ادعا میکنه اوپن اکسس هن دیگه بچه‌ها. ببینید حالا مثلا من مقاله رو باز میکنم، داره میگه مقاله من اوپن اکسس گرفته خوندتش. میگم خب یعنی من رو پی دی افش کلیک بکنم میآید؟ بله. پس من راحت میتونم رو پی دی اف کلیک بکنم. یعنی ویژگی این هوش مصنوعی اینه، میره تو 8 میلیون مقاله‌ای که بازه، غیر قانونی نیست، بازه و دسترسیش آزاده. وقتی بزنید نگاه بکنید میاد. اما الان باید بدونید یعنی یه مقاله چاپ نشده است، احتمالاً چاپ نشده است، از طریق نوشتارش میشه فهمید. ماشین جستجوه. به هر حال داریم میبینیم. یه حواسمون هم باید در مورد در حقیقت تحقیقاتی باشه که معتبر باشن. ببین متغیراش AI رایتینگ استایل، غیره، یه مدل و الی آخر. پس بچه ها یه نکته هم دقت داشته باشید. قبلا هم گفتم گوگل اسکالر، سمنتیک اسکالر، دایمنشن، اینا موتور جستجو هن. ممکنه خیلی توشون مقاله باشه ولی 90%شون مقالات چاپ نشده، خود شخص پروفایل درست کرده گذاشته، مقالاتی که ریجکت شده و غیره. پس ذوق نکنید هم به همه استناد بدید، نه، حتما مقاله رو نگاه بکنید. خب عزیزانم، دیدیم که چجوری باید با هوش‌های مصنوعی ارتباط برقرار کرد. فقط بحث پرامپت نویسی نیست که البته پیرامون این حوزه هم براتون حتما یه ویدیو جامع قرار میدم. مسئله اینه که ما دنبال چی هستیم؟ اصلا با روش سنتی یا با روش
در واقع مدرن در هوش مصنوعی. ما باید بدونیم چی میخوایم، بر اساس اون چیزی که میخوایم سوالایی که طرح کردیم رو میریم دنبالش. ابزارها حالا این وسط عوض میشن. مطمئنم از هوش مصنوعی امروز کیف کردید. منتظر حمایتتون هستیم. خدا نگهدار.